سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم دلتون از غصه دنیا خالی باشه و لحظاتتون غرق در آرامش باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. دیگر ز شاخ سرو سهی بلبل صبور، گلبانگ زد که چشم بد از روی گل بدور. ای گل به شکر آنکه تویی پادشاه حسن، با بلبلان بیدل شیدا مکن غرور. از دست غیبت تو شکایت نمی کنم، تا نیست غیبتی نبود لذت حضور. گر دیگران به عیش و طرب خرمند و شاد، ما را غم نگار بود مایه سرور. زاهد اگر به حور و قصور است امیدوار، ما را شراب خانه قصور است و یار حور. می خور به بانگ چنگ و مخور غصه ور کسی، گوید تو را که باده مخور گو هو الغفور. حافظ شکایت از غم هجران چه می کنی؟ در هجر وصل باشد و در ظلمت است نور. خب دوستان، در این غزل حافظ از گل میخواد به شکرانه این که از همه موجودات زیباتر هست با عاشق شیدای خودش یعنی بلبل مغرور و سرگردان نباشه و میگه خوشحال باش، غم و غصه رو کنار بذار، تا دوری و سختی نکشی به مراد خودت نمیرسی و تا در ظلمت و تاریکی نباشی قدر نور و روشنایی رو نمیدونی. اما در تفسیر این غزل حافظ به شما نوید میده که غم هجران و تحمل مشکلات برای شما به زودی تموم میشه و مشکلات رو پشت سر میذارید. اما مراقب باشید که توانایی هاتون باعث غرورتون نشه، چون این صفت خیلی خطرناک است و ممکنه برای شما مشکلاتی هم به بار بیاره. هیچ وقت حسرت دیگران رو نخورید، به داشته های دیگران چشم نداشته باشید. نعمتهای خودتون رو ببینید، چون نسبت به خیلی ها هم زندگی خوبی دارید اما شاید گاهی اوقات از اون غافل میشید. شادی ها در انتظار شما هست، کافیه به اون چیزی که دارید توجه بکنید تا به شادمانی هم برسید. و حافظ میگه اگرچه گذشته برای شما سخت بوده اما بدونید به پایان میرسه و نباید غم ایام گذشته رو بخور. روزهای موفقیت آمیزی پیش روی شما هست که نباید از اونها غافل بشید. حافظ میگه به کوری چشم دشمنان و بدخواهان به موفقیت‌های بزرگی میرسید. روز به روز در کارتون، در نیتی که دارید، در حرفتون موفق‌تر میشید. از سختی‌ها شکایت نکنید، چون تا سختی نباشه راحتی و آسایش هم معنا پیدا نمی‌کنه. به اون چیزی که خداوند به شما عطا کرده قانع باشید. شاد زندگی کنید که بعد از هر سختی قطعاً آسایش هست. تا رنج نبری گنجی پیدا نمی‌کنید. پس ناراحت نباشید، به خدا توکل کنید و تردید رو از دلتون بیرون بکنید. دل به دریا بزنید و در راه رسیدن به خواسته هاتون اقدام کنید. نیتی که دارید، هدفی که دارید تا حدودی مقدماتش برای شما فراهم شده و به امید خدا به زودی نتیجه صبر و شکیباییتون رو میبینید. جای نگرانی برای شما نداره. مطمئن باشید که پیروزی در چند قدمی شما هست و با تلاشتون قطعاً به این پیروزی میرسید. دوستان، اگر نیت تحصیلی یا مهاجرت برای تحصیل داشتید، حتما باید فعالیتی که دارید انجام میدید با دقت جلو ببرید. پیشنهادهای خوبی در این زمینه به شما داده میشه، اما باید
سرعت عمل هم داشته باشید، دست نکنید. علاوه بر اینکه دقت زیادی دارید برای انتخاب پیشنهادهاتون، باید سرعت عمل هم داشته باشید که فرصت مناسب رو از دست ندید. دوستان، در مورد نیتی که دارید، حافظ میگه سختی ها و رنج های زیادی در زندگیتون کشیدید، اما ناامید نشید. خیلی از اتفاقات ناگواری که برای ما پیش میاد در واقع خود نعمت هست و ما از مصلحت اونها بیخبر هستیم. اگر به خدای بزرگ اعتقاد دارید، توکل داشته باشید و غم و غصه هیچ چیزی رو به دلتون راه ندید. مطمئن باشید که به زودی اتفاقاتی در زندگیتون رخ میده که پایانی به همه دردهای شما خواهد بود. پس ثابت قدم باشید و دست از تلاشتون نکشید. از سرزنش‌های دیگران هم که در این راه باهاش مواجه میشید دلخور نشید. راه‌های دور و دراز و پرخطری رو در زندگیتون طی کردید، اما به هر حال خداوند هوای شما رو داشته، چون شما قلبی پاک و مهربون دارید و همیشه نیتتون نسبت به بقیه هم خیر بوده. همیشه سعی کردید بد کسی رو نخواهید و مطمئن باشید که به زودی از این رنج و غم هم خلاصی پیدا می‌کنید. دوستان، اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم با امید خدا بهبودی براشون حاصل میشه. و دوستانی که نیت ازدواج یا طلاق داشتن، باید بگم ازدواج براتون اتفاق میفته و راه طلاق براتون هموار میشه، راحت تر کارهاتون پیش میره. اگر هم نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم هر دو براتون سودآوره و یک معامله خوب رو پشت سر میذارید. در انتهای این غزل هم حافظ میگه گله و شکایت از بخت و اقبالتون رو کنار بذارید. همونطور که در ابتدای غزل گفته شد، به هر چیزی که دارید قانع باشید و در طلب چیزی که دور از دسترس بوده نباشید. آرزوهای بلند پروازانه نداشته باشید. خواسته ها و آرزوهاتون طوری باشه که دست یافتنی باشن و تلاش بکنید برای رسیدن به اونها. عجله نکنید، چون هر چیزی مطمئناً با صبر و حوصله نتیجه بهتری خواهد داشت. با دیگران خوش رفتار باشید. مراقب باشید که موفقیت هاتون باعث غرور و تکبر شما نشه. از لطف و رحمت خداوند مایوس نشید و این رو بدونید تا هجران نباشه شیرینی وصال رو نمیچشید و تا تاریکی هم نباشه نمیفهمید که نور و روشنایی چه نعمت بزرگی هست. اگر این روزها دارید روزهای سختی رو پشت سر میذارید، در دوران تاریکی زندگیتون به سر میبرید، مطمئن باشید که به زودی با نور خداوند هدایت میشید و معنی آرامش، آسایش و روشنایی رو به خوبی درک خواهید کرد و اون موقع هست که همه چیز براتون رنگ و بوی دیگه‌ای داره و قدر داشته هاتون رو شاید بهتر بدونید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم که سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به همه شما عزیزان که وفادارانه از من و این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ازتون ممنونم که با لایک ها و کامنت های زیبا و انگیزه بخشتون برای ادامه این راه و ادامه این مسیر به من انگیزه و انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.